امروز با آموزش قطعه نوبهاری از محسن نامجو در خدمتتون هستم. تا جایی که در توانم باشه سعی میکنم خیلی ساده و روون یه جوری به صورت شفاهی بهتون توضیح بدم که چطور میشه خیلی ساده این آهنگو با ستار اجرا کرد و شعر بسیار زیبای سعدی رو باش بتونیم زمزمه کنیم. کوک سازمو من هم کوک لا گرفتم، شبیه اون ترکی که خود محسن نامجو اجرا کرده. این سه چهار تا ورژن ازش وجود داره. یکیشون هستش که کوک ساز لا، یعنی سیم دو رو ماده با حرف ای انگلیسی کوک میکنیم نوت لا، یعنی تقریبا سه پرده پایین تر از کوک اصلی ستار که دو سول دوه. اصفهان دو قرار هستش بزنیم، می بمونه، لام بمونه. اینجا ریتم قطعه 5/8، 1-2-1-2-3، 1-2-1-2-3. قبلا توی فیلمی راجع به دوب نوت ها مفصل صحبت کردم، دوب نوت هایی که ما رو ستار میگیریم. اگه اونو ندیدین حتما بریم اونو تماشا کنین. قطعه این شکلی شروع میشه با دوب نوت سول و می بمول. سول و می بمول رو میگیریم با انگوش اول و دوم میزنیم، یک دو سه، یه مزار راست پایین، یکی ببم، بعدش دوباره یکی پایین، دو تا ببم، یک دو سه. این حالت ریتم 5/8، 1-2-1-2-3-1-2-1-2-3. میبینیم یه دوتا با یه ستا مجموعا میشه 5 تا. چهار تا، 5 تا، 6 تا این پایه رو میزنیم به دلخواه خودتون. بعد میگه که سول می، با انگوش دوم سول، با انگوش اول میپریم رو می، سول می، فال سول فا می، از فا یه اشاره میدیم به لا بمول، فال سول فا می، سول می، فال سول فا می، سول می، فال سول فا می، ری می، ری دو، سی دو ری. میتونین دونه دونه براز من تکرار بکنین چیزایی که میزنم، چون که من خودم نوتشو ننوشتم و سعی کردم بیان به همین سیستم خیلی راحت راجبش صحبت بکنیم و اصل قدیمیه دیگه، سینه به سینه شفاهی با هم دیگه راجبش صحبت بکنیم و روش کار بکنیم. چیز سختی نیست. نمیخوایم الان ریتمشو خیلی آنالیز کنیم، الگوهای ریتمی که داره، تلفیق شعر و موسیقی رو نمیخوایم آنالیز بکنیم. لحاظ تئوریک در مجموع نمیخوایم اصلا صحبتی پیچیده ای راجبش انجام بدیم. همینجوری به صورت شفاهی من جمله رو دونه دونه میگم و از من تکرار میکنیم میزنیم. پس چون سول می، فال سول فا می، حالا اینو بزن، ره می، ره دو، سی دو، ره. سی به کارم اصفهان دویم چون ره می، ره دو، سی دو، ره. میشه چون است حال بستان، حال بستان، ای باد نو بهاری، ای باد نو بهاری. یه بار دیگه میگم، چون است دوباره تکرار میشه رو مصرع بعدی، کز بلبل لام برآمد فریاد بی قراری، یعنی سول می، فال سول فا می، ره می، ره دو، سی دو، ره رو تکرار میکنیم باش میخونیم، کز
از بلبل نام برآمد، فریاد بیقراری کز بلبل آمد. بین هر کدومش هم رو ره ره رو میگیری، با شستت هم ره سیم بم رو میگیری، دو بار یا چهار بار پایه رو میزنی. یعنی برای از که مصرع اول رو زدیم سراغ بعدیش. میفا میره دومیمی، میفا میره دومیمی، میفا میره دومیمی، گل نسبتی ندارد. میام انگوش دوم میاد رو فا، یعنی میام جلوتر، این هم جمله رو توی پوزیسیون جلوتر میزنم. با روی دل فریبد، یعنی فا سول فا میره فا فا، فا سول فا میره فا فا. حالت ها و ریتم ها خوب دقت بکنید. با روی دل فریبد، با روی دل فریبد، اوکی؟ گل نسبتی دارد، با روی دل فریبد. انگوش دوم یه رو سول، حالا سول لا سول فا می فا سول فا می، این دیگه خوب دقت کن، سول لا سول فا می فا سول فا می. تو در میانه گل ها، یه تحریر کوچولو داریم، تو در میانه گل ها ها، سول لا سول فا می فا سول فا می. تو در میانه گل ها، ره می ره دو سی دو لا، چون گل میانه خاری. قانونا ملودی میره روی این لا بمول بالا، ولی ما با ساز این رو اجرا نمی کنیم. الان میگم چه اجرا میکنیم. اول بزن ره می ره دو سی دو، ره می ره دو سی دو. وقتی چیزی که داری میخونی رفت روی لا، لا رو بی این پایین بگیر. وقتی که لا رو این پایین گرفتی، فا هم از سیم زرد میگیری، یعنی این دوگنات دوم اونو. چون گل میانه خاری، چون گل میانه خاری. خیلی صدای خوبی میده وقتی که روی یه دونه لا بموله داری میگی چون گل میانه خاری، داری میکشی اونو. ولی این دوب نوتر رو میگه اینجا میگیری، بررسی کنیم این چی شد. اینجا شد پس تو در میان گل ها، بالاش یه بار میخونم، تو در میان گل ها چون گل میان خودی. متوجه شدی؟ ره میره دو سی دو دوپنو بلا فاصله نهرش، چون گل میانه خوری. حالا بعد از این میذاریم میخوایم بگیم
ثواب در نظر بگیریم و به عنوان بخشی از کار. یه خورده حفظ کردنش سخته حقیقتاً، چون که خیلی ساده است ولی باید زیاد کوشش بکنی. این جمله رو باید زیاد کوشش بکنی که حفظش بکنیم عملاً. حالا توضیح میدم تیکه تیکه چجوری. اول میگیم می میره می فا فا میره. همین الان بزن. دو بار اینو میزنیم، دو بار تکرار داریم. پس بلا فاصله می میره می فا فا میره می میره می فا فا میره. دفعه دوم که زدی با انگوش یکی حرکت میکنیم اینو جلو میره رومی. که تکرارش رو زدی میخوای بری سراغ دفعه سوم. دفعه سوم یه پرش هم داری. حرکت اینجاست، می می سول سول فا می. حرکت با انگشت یکی از ره می می سول سول فا می. می میره می سول سول فا می رو که زدی برش بزن فا فا میره دو. فا فا میره می میره دو. من خودم همین شکلی حفظش کردم، یعنی هی گذاشتم شنیدم، هی زدم، هی دوباره خراب کردم از اول، دوباره تکرار کردم، هی زدم عقب. اینقدر این کار تکرار کردم تا حفظش شدم اولش. شما هر روشی که راحتی، حالا ادامه داره هنوز تمام نشده، میتونی بنویسی رو کاغذ، میتونی هر جوری که فهم کنی بهت کمک میکنه این کار رو انجام بده. خب بس شد. می سول سول فا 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 میره دو. فا فا میره می میره دو. اوکی تا اینجا. حالا ره ره دو ره می میره دو ره ره دو ره می میره دو. شبیه همون شروع جمله است ولی از یه پرده عقب‌تر از ره حالا شروع کرده. دو بار میزنه ره ره دو ره می میره دو ره ره دو ره می میره دو. حالا ره ره دو ره فا فا میره می میره دو. ره ره دو ره فا فا میره می میره دو. تکرار میکنم ره ره دو ره فا فا میره. تا جایی که در توانم بود سعی کردم این جمله رو خوردش کنم. خورد کردنش هم خورد کار سختیه، چون خیلی به هم پیوسته است اجزای ملودیش این جمله. حالا سعی کردم که خوردش کنم، امیدوارم که تونسته باشم کمک کنم که حفظش کنی. میرم سراغ ادامهش. میگه ای گنج نوشدار بر خستگان گذر کن. اینجا فکر کنم فقط با ستار کافیه که بزنیم می ره می ره. همین کافیه، فقط باید باش بخونی ای گنج نوشدار. حالا محسن نامجو میگه گذر کن، بر خستگان نظر کن یا نگاه کنم، فکر کنم هستش تو بعضی از نسخه ها. اینجا خیلی ساده فقط میزنی فا فا. حالا عمری به درد بابا بعد از وفات
اشاره به ری میکنه آخرش. سول فا می فا س سول سول ف میر. قبلا توضیح دادم که چرا بعضی از نوت‌ها رو میچسبونیم به اون یکی، چه شکلی دومش رو میخونیم. اصلا فا به سول فا س، فا به می فام، می به ر میر. اینا رو اگه ویدیوهای قبلی رو دیده باشین آشنایین با این حالت سولفش. سول فا می فا س سول سول ف میر. عمری دگر بباید، عمری دگر بباید، فا میر میف میف بعد از وفات ما را. بعد از فراق ما را هم من توی یکی از نسخه دیدم از سعدی، ولی خب نامجو میگه بعد از وفات ما را. فا میره میف میف ره، فا میره میف میف ره. پس فا میره میف میف ره. در کل باید اینجوری خیلی ساده و روان بخونیمش. کین اون تینمودی، با این چی میزنیم؟ دوبنات لاب مولفا رو یه میزان اینجا میزنیم، میریم بغلیش سول می بمول، یکی اینجا یکی اینجا، یه میزان اینجا یه میزان اینجا، همین. ری میره دو سی دو ره اندر امیدواری، ری میره دو سی دو ره اندر امیدواری، اندر امیدواری، اندر امیدواری. حالا تو تنظیم خودش دو صدای خونده، هی به خودش جواب میده. چون اینو من فرض رو بر این که ما یه نفریم و میخواییم با یه ساز اینو اجرا بکنیم، میتونیم اینجوری دوبار دوبار رو ره، ره میره دو سی دو ره، ره میره دو سی دو ره، و بار سوم بگیم ره میره دو سی دو اندر امیدواری. بعد از این دوباره تکرار میکنه از اول، دوباره از اول یه بار دیگه میخونه، که دیگه تو اون چیزی که من اول همه ویدیو اجرا کردم دیگه، خاطر اینکه تایم ویدیو طولانی نشه این کارو نکردم، یه بار خوندم. فکر نمی کنم نکته خاصی مونده باشه، کاملش هم که اول ویدیو اجرا کردم. هر سوالی داشتین توی کامنت ها میتونین ازم بپرسین، میتونین از تمرینتون فیلم بگیرین هر جاش که گیر کردین، توی تلگرام برام بفرستین فیلمتون رو، من براتون رفع اشکال بکنم. اگه جایی رو شک دارین که دارین درست میزنین یا غلط میزنین، حتما با من میتونین چکش بکنین. امیدوارم که لذت ببرین ازش. تا تمرین بعدی، تا تصنیف بعدی که با هم کار میکنین، فعلا خدا نگهدار.